با سلام و درود خدمت همه شما عزیزان در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 77مین برنامه آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. در برنامه این هفته ابتدا از یک رونمایی علمی رونمایی میشه. سپس سخنان رئیس جمهور راجع به فضا و پیشرفت‌های علمی کشور شنیده میشه. بعد توجه نظام مقدس به علم یا علوم مختلف سنجیده میشه. از آنجا به مقوله اقتصاد پرداخته میشه و دلایل پسرفت‌های اقتصادی واکاوی میشود. به دلیل موضوع اعدام سامان نسیم، بخش‌هایی از مصاحبه با یکی از فرماندهان پژا که در سال 1390 ضبط شده پخش می‌شود. هفته گذشته آقای دکتر یا حجت الاسلام روحانی رئیس جمهور منتخب در یک همایشی راجع به فضا شرکت کردند و در اونجا چی؟ طبق معمول سخنرانی کردند. در دنیای امروز دانش هوافضا یک دانش راهبردی است. کشوری که وارد این مرحله میشه در علم و دانش در واقع بعدی از اقتدار ملی خودش رو توسعه داده. بله، این فقط در مورد این دانشه ها که اقتدار کشورمون در این بعد به خصوص توسعه پیدا میکنه. برای اینکه شما هم از میزان توسعه اقتدار کشورمون در این بعد به خصوص بیشتر آشنا بشین، یک سری با هم میزنیم به نمایشگاهی که قبل از همین سخنرانی برگزار شده بود و آقای روحانی قبل از اینکه بیان اینجا سخنرانی کنن از اون نمایشگاه دیدن کردن. از لابلای این همه قطعات و دستگاه‌ها چند دستاورد خیلی به چشم اومد. یکیش فضاپیمای سرنشیندار E1 بود که مدل ماک آپ اون در نمایشگاه فناوری فضایی ارائه شده بود. اتفاقا این دستاورد یعنی فضاپیمای E1 نظر من رو هم خیلی به خودش جلب کرد، مخصوصا درش با اون لوله ها. چون من یاد در ماشین لباسشویی قدیمی توی خشکشویی مینداخت و اصولا فکر میکنم که در این فضاپیما از فضانورد درونش نتونه درست محافظت بکنه، یا به عبارت دیگه اگر این فضاپیما به فضا برسه فضانورد درونش از کمبود اکسیژن و سرما احتمالاً تبدیل میشه به مومیایی. این نمونه یک به یک نسل جدید فضاپیمای سرنشیندار ایرانیه که قراره به همت متخصصان و محققان ایرانی سال آینده به فضا پرتاب بشه. بر اساس همین ماکاپ در حال طراحی دقیق و ساخت اجزای واقعی هستیم. انشالله نمونه‌های اصلی پروازی مورد تست قرار میگیرن و برای تست پروازی و پرتاب آماده میشن در سال آینده. آقا جان، بسیجی، ولایت مدار، با ایمان، اگر میخواین کار دستی یا ماکتم بسازین حداقل یه چیزی بسازین که به لحاظ ظاهری قابل قبول باشه. یه خورده دقت کنین، یه خورده تحقیق کنین. این در یک کپسول فضایی یا به قول شما یک فضاپیمای واقعیه. اینم داخلشه. با یه مقایسه ساده هم میشه فهمید که این مدل فضاپیمای E1 رو حتی به عنوان یه ماکت هم نمیشه جدی گرفت. یعنی حتی اگر چند دقیقه پای گوگل وقت گذاشته بودین یه ماکت بهتر میساختین. آخه چرا موضوعات خنده محافل علمی دنیا رو فراهم میکنید؟ اینا نشانه های اقتدار ملتن یا تحقیر ملت؟ اولین تبریک برای ملت بزرگ ایران این است که در زمینه فناوری‌های پیشرفته دنیای امروز خوشبختانه در دهه‌های اخیر و به ویژه در سالهای اخیر پیشرفت روزافزونی ما داشتیم، متوقف نشدیم. اصولا ارائه اینجور گزارش از پیشرفت‌های علمی کشور، اونم از جانب مسئولین درجه یک حکومتی، فقط در کشورهای دیکتاتوری دیده میشه. چون در کشورهای معمولی مردم خودشون این پیشرفت‌ها رو در زندگی روزمرهشون حس میکنن. اما گذشته از اون بعد به مردم ایران تبریک گفت، چون در پیشرفت علم متوقف نشدن، مخصوصا در علم هسته‌ای. گسترش و توسعه ماشین‌های غنیسازی رو متوقف کرد. تولید اورانیوم 20% را خب این رو
متوقف کردن. اقتضای مذاکره این بود که متوقف بکنن. اقتضای مذاکره این بود که متوقف کنند. کارخانه عراک را که یکی از کارهای بسیار بزرگ و مهم فناوری است، کارخانه عراک را که یکی از کارهای بسیار بزرگ و مهم فناوری است، این رو فعلا متوقف کردن. این هم فعلا متوقف کردن. فوردو را که یکی از برترین ابتکارهایی است که فوردو را که یکی از برترین ابتکارهایی است که نیروهای ما و عناصر داخلی ما اون رو برای تضمین امنیت دستگاه‌های سانتریفیوژ ما توانستن اون رو تضمین بکنن. این رو فعلا متوقف کردم. این رو هم متوقف کردن. یعنی بر اساس منطق نظام مقدس اقتدار ما در این بعد، یعنی بعد هسته‌ای، اساساً خدشه‌دار شده یه جورایی. ما در دولت 11 در زمینه هسته‌ای پیشرفت‌های بسیار مهمی کردیم، منتها مذاکرات هسته‌ای از بس پرسر و صداست، این فعالیت رو یکم تحت شعاع قرار داده. بله، تحت شعاع قرار داره. ایشالله شما با ادامه همین پیشرفتایی که در دولت 11 تا الان در زمینه هسته‌ای داشتین و آقای بزرگ هفته پیش قشنگ ترسیمشون کردن، ما تا چند وقت دیگه کلا از شر این برنامه صلح‌آمیز هسته‌ای خلاص میشیم. این نکته رو همه به خاطر داشته باشیم. نه تنها دولت 11 در جمهوری اسلامی ایران برای پیشرفت در علم و دانش ما از کسی اجازه نمیگیریم و نخواهیم گرفت. البته اگر نظام مقدس انقدر دنبال شر به پا کردن در دنیا نبود، کسی هم کاری به پیشرفت‌های علمی این کشور نداشت. اما با توجه به ماجراجویی‌هایی که نظام مقدس تا الان انجام داده، الان به بعضی از پیشرفت‌های علمی کشور کار دارن، مخصوصا پیشرفت‌های صلح‌آمیز، و اتفاقاً باید اجازه بگیرین. اصولاً فارغ التحصیلان از حوزه هیچ وقت خودشون از تک و تا نمیندازن و با این تاکتیک در اوج شکست سعی دارن خودشون رو پیروز نشون بدن. نه، بحث مذاکره ما این نیست که علمی کنار گذاشته بشه. در تمام پیشرفت‌های علمی با قدرت ما پیش میریم، در تمام رشته‌ها، مثل موشک هوا کردن، اورانیوم غنی کردن و غیره. اما در رشته‌های دیگه چی؟ رشته‌هایی که بازار کار ندارن حذف میشن. مدیر کل دفتر برنامه‌ریزی و تحصیلات تکمیلی وزارت علوم گفته رشته‌هایی که برای دانشجویان بعد از فارغ التحصیلی هیچ بازار کاری وجود نداشته باشن از دفترچه کنکور 95-96 حذف میشن. توجه کردین؟ حل مشکل به روش نظام مقدس، پاک کردن صورت مسئله. به جای اینکه ببینن چرا برای اون رشته‌ها بازار کار نیست و سعی در به وجود آوردن بازار کار برای اون رشته‌ها بکنن، رشته رو کلاً حذف میکنن. خب حالا چند تا بودن این رشته‌هایی که بازار کار ندارن؟ به گفته گنوا ابراهیم بر اساس آمارهای تعیین شده حدود 500 رشته دانشگاهی وجود دارن که هیچ بازار کاری برای اونها وجود نداره. همش 500 رشته. خیلی راحت. به چه درد میخورن اصلا این رشته‌هایی که بازار کار ندارن؟ حتما مفید نیستن دیگه که بازار کار ندارن. عوضش یه رشته‌های دیگه هستن که خیلی مهمن. برای همین هم همینطور در حال گسترشن. امسال 17,000 طلبه جدید وارد حوزه می شوند. از امروز حدود 150,000 طلبه در 450 مدرسه علمیه سراسر کشور سال جدید تحصیلی خود را آغاز کرد. 150,000 طلبه در 450 حوزه علمیه. بعد کار این آقایون چه خواهد بود که ما به این تعداد ازشون نیاز داریم؟ آیت الله مکارم شیرازی در مراسم آغاز سال تحصیلی حوزه ها حفاظت و حمایت از اسلام، مکتب اهل بیت علیهم السلام و نظام جمهوری اسلامی و مسائل فرهنگی جامعه را وظیفه سنگین حوزه های علمیه برشمرد. حفاظت و حمایت از اسلام، مکتب اهل بیت و نظام جمهوری اسلامی و مسائل فرهنگی از وظایف سنگین حوزه هاست.
خدمتتون عرض کنم که هزینه دانشجویان این حوزه ها مستقیما از بودجه جاری کشور پرداخت میشه. یعنی اگر شما برای مهندس شدن در دانشگاه آزاد دارین ترمی 1-2 میلیون تومان پول میدین، شدیداً در اشتباهین. چون اگر تشریف میبرین حوزه، نه اون پول میدادین، نه نگران بازار کارتون بعد از فارغ التحصیلی بودین، چون وظایف سنگین در انتظارتون بودن. یه وقت فکر نکنین این وظایف سنگین زیاد سنگین نیستن ها. در تمام عرصه ها این وظایف سنگین وجود دارن. حضرات آیات مکارم شیرازی و صافی گلپایگانی در دیدار امروز وزیر نیرو و جمعی از مدیران این وزارتخونه مصرف بهینه و صحیح آب و منابع انرژی رو وظیفه دینی آحاد جامعه دونستند و بر ضرورت صرفه‌جویی به ویژه در مسئله آب تاکید کردند. بیا با وزیر نیرو باید دیدار کنن تا مشکلات خشکسالی کشور رو حل و فصل کنن. گزارش طرح تحول سلامت به مراجع تقلید. وزیر بهداشت که از کردستان راهی تهران بود بین راه در قم به دیدار مراجع تقلید رفت. گزارش طرح سلامت رو باید از وزیر بهداشت بگیرن و بررسی کنن. شهردار تهران که برای دیدار با علما و مراجع تقلید به قم سفر کرده، امروز جداگانه به دیدار آیات اعظام نوری همدانی و صافی گلپایگانی رفت و از آخرین اقدامات شهرداری تهران در بخش‌های فرهنگی و عمرانی گزارش داد. به گزارش شهردار تهران که بزرگترین شهر کشور هست از طرح‌های فرهنگی گوش بدن. حضرات آیات مکارم شیرازی، صافی گلپایگانی، نوری همدانی، شبیری زنجانی، جوادی آملی و گرگانی در دیدارهای جداگانه وزیر کشور بر استفاده بیش از پیش از حوزه‌های علمیه و طلاب برای حل مسائل کشور، تقویت باورهای دینی جامعه و عمل صحیح به مسئولیت‌های واگذار شده از سوی مسئولان تاکید کردند. تازه بعد نگران کار وزیر کشورم باشن. رئیس مجلس که به قم سفر کرده در ادامه دیدارهاش با مراجع اعظام تقلید و علمای قم امروز با حضرات آیات مکارم شیرازی و صافی گلپایگانی جداگانه دیدار کرد. تشریح شرایط داخلی و بین المللی و اوضاع اقتصادی محور گفتگوهای این دیدارها بود. از این هم سنگین‌تر بعد به تشریح مسائل داخلی و بین المللی اونم از زبان رئیس قوه مقننه گوش بدن. گزارش وزیر اقتصاد به مراجع. طیب نیا در سفر یک روزش به قم جداگانه با حضرات آیات مکارم شیرازی، صافی گلپایگانی، وحید خراسانی، شبیری زنجانی و موسوی اردبیلی دیدار و اولویت‌های اقتصادی دولت رو برای آنها تشریح کرد. متوجه شدین حالا حیطه حوزه چقدر وسیعه؟ در همه حوزه ها مسئولین درجه یک کشور مثل وزیر وزرا باید برن خدمت همین فارغ التحصیلان حوزه، حتی در حوزه اقتصاد. من امروز میخوام یه مقداری راجع به اقتصاد صحبت بکنم. بله، آقای بزرگ هم اون روز، یعنی همین چهارشنبه‌ای که گذشت، راجع به اقتصاد بیشتر از نیم ساعت صحبت کردن، چون ظاهرا در حال حاضر بزرگترین قفلی که به نظام مقدس خورده همین اقتصاده. برای همینم آقای بزرگ در زمینه هسته‌ای اونو خوردن، یعنی همین جامو و عقب نشینی کردن. خلاصه آقای بزرگ در اونجا این رو به ما عرض کردن. این رو من به شما عرض بکنم، از بعد از تمام شدن جنگ، یعنی از سال 67 که 8 سال دفاع مقدس تمام شد، یک برنامه‌ریزی عمومی قدرت‌های استکباری وجود داشت برای اینکه نگذارند ایران اسلامی تبدیل بشود به یک قدرت اثرگذار اقتصادی در منطقه. قدرت‌های استکباری عجب آدمایی اینا. خب چرا؟ چون می‌دانستن اگر ما بعد از جنگ خب مشغول برنامه‌ریزی شدیم، جنگ که تمام شد شروع کردیم برنامه‌ریزی برای مسائل اقتصادی، پیشرفت‌ها. بله سردار سازندگی و اینا. اتفاقا پسر ایشون هم در راستای همون برنامه‌ریزی‌هایی که کرده بودین هنوز دارن میرن دادگاه برای اون پیشرفت‌ها جواب پس میدن. کسانی که اهل اطلاعاً میدانن که برنامه‌های غربی‌ها عمدتاً آمریکا شروع شد برای دور زدن ایران. بله، اتفاقا کسانی که اهل اطلاعاً میدانن که نقش غربی‌ها خصوصاً آمریکا چی بوده. هر فعالیت اقتصادی مهمی که ایران می‌خواهد انجام بدهد طرف‌ها رو بترسانند. اینا اتفاقاتی است که در این کشور افتاده است. افراد مدعی و بی اطلاع نیان
حرف بزنن خیال کنن که خب هیچ کاری کسی انجام نداده. نه، خیلی تلاش شده است. بله، چه معنی داره این افراد مدعی و بی اطلاعی میان حرف میزنن؟ تمام ناکارآمدی‌های نظام مقدس در مدیریت اقتصاد کشور تقصیر غربی‌ها و به خصوص آمریکاست. باورتون نمیشه؟ با هم بریم به سراغ سخنان دادستان کل کشور هفته گذشته در یک جلسه‌ای. نگاه دستگاه قضایی به مشکلات نظام بانکی در جلسه دادستان با مدیران عامل بانک‌ها. شما الان اراده بخش‌های مختلف رو نسبت به معوقات بانکی می‌بینید. خب بخش‌های مختلف اعلام کردن، بانک مرکزی، خود مدیران عامل، بخش قضایی، دولت. ولی در عمل وقتی شما آمار و ارقام نگاه می‌کنید، مطالبات معوق کاهش پیدا نکرده. معوقات بانکی یعنی طلب بانک‌ها از یک کسایی که اومدن از بانک‌ها وام گرفتن، یعنی پول قرض کردن و نیاوردن پولو پس بدن. یعنی بهره پولا رو که ندادن هیچ، اصل پولا رو هم نیاوردن پس بدن. حالا چقدر بوده این معوقات بانکی که کم هم نشده توی این چند سال گذشته؟ 94,000 میلیارد تومان از منابع بانک‌ها به صورت مطالبات معوق بلوکه شده و هر از گاهی بانک مرکزی و قوه قضاییه در انتظار اقدامات یکدیگر می‌نشینند تا شاید معوقات وصول بشه. یعنی آمریکای جهانخوارم اینقدر از پولای ایران رو بلاک نکرده. خلاصه 94,000 میلیارد تومان آخرین آماریه که از این معوقات تا الان ارائه شده. البته ناگفته نماند که از مهر ماه همین امسال که رئیس قوه قضا مطبوعات رو تهدید کردند، خبری راجع به این معوقات منتشر نمیشد. اما از این که بگذریم میرسیم به یک سوال اساسی که چرا این معوقات بانکی یا این پولها به بانک‌ها برگردونده نمیشن؟ تسهیلات باید با یک مقدمات کامل صورت بگیره، چه از فرمت هایی که هست، چه از ارزیابی و در واقع اعتبار سنجی هایی هست و یا در واقع وثائق لازمی که باید اخذ بشه. اینو لطفاً یه خورده بیشتر توضیح بدین. مؤسسات پولی و بانکی واقعاً منضبط به یک انضباط کاملا دقیقی باشن. در تسهیلات باید چارچوب‌ها کاملا رعایت بشه. در وثائقی که اخذ میشه اون وثیقه قابل مطالبه باشه. پس میشه گفتش که مؤسسات مالی و بانک‌ها چارچوب‌ها رو در دادن تسهیلات و وام‌ها رعایت نکردن. و مشکل دوم وثیقه هاست. یعنی اسنادی که برای تضمین پرداخت وام‌ها گرفته شده قابل مطالبه نیستن. معنیش اینه که یا وثیقه اصلا نگرفتن یا اگر وثیقه گرفتن ارزش اون وثیقه بسیار پایین‌تر از ارزش خود وام بوده. برای همین هم قابل مطالبه نیست. اما برگردیم به همون چارچوب ها. این چارچوب ها چی بوده که بانک ها در دادن تسهیلات رعایت نکردن؟ آدم بعضی از پرداخت های وام ها رو احساس میکنه که در جهت تولید نیست. حالا علل مختلفی داره ها. عزیزانم براش یک توضیحات ممکنه داشته باشن. عزیزان که همیشه توضیح دارن. به هر حال بعضی از اون وام ها که بخشی از همون 94,000 میلیارد تومان باشن قرار بوده در جهت تولید پرداخت بشن، ولی در جهت تولید پرداخت نشدن. تازه همون وام هایی هم که در جهت تولید پرداخت شدن خودشون داستانی دارن برای خودشون. بنابر آمار بانک مرکزی، این بانک در 8 ماهه امسال 103,000 میلیارد تومان تسهیلات جدید به بخش تولید پرداخت کرده که سهم صنعت حدود 33,000 میلیارد تومان بوده. پس بانک مرکزی هر ساله از منابع خودش یه مبلغی تسهیلات میده به بانک‌های دیگه که اون بانک‌ها اونو به صورت وام یا تسهیلات بدن به بخش‌های صنعتی. با توجه به این اعداد ارقام هم میرسیم به اینکه حدود 4.8 میلیارد تومان برای حوزه صنایع کوچک سرمایه در گردش باید پرداخت شده باشه و حدود 3.2 میلیارد تومان هم باید تسهیلات برای ایجاد واحدهای جدید پرداخت شده باشه. حدود 40% از کل صنایع کوچک در این شهرک‌ها مستقر هستند. این اعداد و ارقام رو ما داخل شهرک ها رصدی نکردن، یعنی پیدا نکردن. بعد اون موقع این اعداد ارقام کجا رصد شدن؟ بنگاه‌های بزرگ یا دولتی‌اند یا خود بانک‌ها در اونها سهام دارند. خلاصه کمترین مشکل رو در دریافت تسهیلات بانکی پیدا می‌کنند. شواهد هم نشون میده صنایع بزرگ به سهم اعتبارات صنایع کوچیک هم دستاندازی می‌کنند. پس پولی که باید صرف ایجاد صنایع کوچک یا گسترش صنایع کوچک می‌شده سر از بنگاه‌های بزرگ درآورده. و این بنگاه‌های بزرگ اتفاقاً به خود بانک ها تعلق دارن.
یعنی به زبان ساده تر بانک ها خودشون به خودشون وام میدن بدون وثیقه قابل مطالبه. ضمناً چون ارتباط حمایتگری بین صنایع کوچک و بزرگ نیست، تسهیلاتی که به صنایع بزرگ داده میشه بیشتر سمت واردات میره تا سفارش به بنگاه‌های کوچک. واردات به جای اینکه این تسهیلاتی که از منابع بانک مرکزی داره پرداخت میشه، نه از منابع خودمون بانک‌ها صرف تولید و ایجاد کار بشه، داره صرف واردات میشه که به تولید صدمه میزنه. مثل بر اساس آمار گمرک طی 10 ماهه گذشته حدود 74,000 میلیارد تومان واردات خودرو و قطعات اون صورت گرفته، اما وقتی کمی روی قطعات وارداتی خودرو زوم کردیم اقلام جالبی رو بینشون دیدیم. از قالپاق گرفته تا سیم گاز، از گیج روغن گرفته تا جلو پنجره، از سیم کیلومتر گرفته تا صافی بنزین. اما نکته جالبتر این که این قطعات اغلب برای خودروهای داخلی مثل پراید و پژو وارد کشور شدن. یعنی دقیقاً همون اقلامی که همون واحدهای صنعتی کوچک میتونستن تولید کنن و همه اینها به خاطر دخالت غربی‌ها به خصوص آمریکا در اقتصاد ماست. تازه شانس آوردیم وزیر اقتصاد از آیات اعزام راهنمایی میگیره. تأکید سخنگوی قوه قضاییه بر مصمم بودن دستگاه قضا در برخورد با فسادهای همه بخش‌ها و نهادها و همچنین این دستگاه شروع نشست خبری محسنی اژه‌ای بود. نظارت‌ها دقیق‌تر شد، ارزشیابی دقیق‌تر شد، حفاظت قوی‌تر داره برخورد میکنه. خلاصه به مرحمت فعالیت‌های فرهنگی آیات اعزام، فساد در دستگاه حکومتی همینجوری داره موج میزنه تا اونجایی که سخنگوی قوه قضا بعد بیاد بگه حفاظت ها و نظارت ها دقیق تر انجام میشه تا بلکه این فسادها کمتر بشه. یکی از این معروف ترین این فسادها که در همین چند سال گذشته رخ داده مربوط میشه به متهم نفتی. ادامه رسیدگی به اتهامات مطرح شده در پرونده متهم نفتی محور دیگر سخنان محسنی اژه‌ای بود. وی از صدور کیفرخواست برای 3 نفر از متهمان این پرونده و باز بودن پرونده دیگر متهمان خبر داد. حدود 3,000 میلیارد تومان از اموالی که شناسایی شده بود، چون هنوز بخش از اموالشون ما نمیدونیم، یعنی که باز اموالی داره یا نداره. یعنی تا حالا 600 مدل راجع به پرونده این متهم نفتی و همون بابک زنجانی خودمون سخن گفته شده. اما برای اینکه بهتر متوجه بشین اصل اتهام ایشون چی بوده، بعد برگردیم به سخنان آقای اژه‌ای 1 سال پیش همین موقع. گفت که آقا من این بدهی خودم را پرداخت کردم، سندم ارائه داد، نامه رسمی هم نوشت، خطاب به بانک مرکزی، رونوشت زد به بسیار از نهادهای دیگه به واسطه کل کشور، به دادسرای تهران، به جاهای مختلف که آقا ببینید من این 2 میلیارد و خورده یورویی که به اصطلاح به فلان دستگاه باید میدادم دادم، تصفیه کردم، ریختم به حسابش. اسناد مدارکم ضمیمه نامش کرد که هر کسی میگه گفت خب بسیار خوب که پول واریز کرده. بعدم انکشف به این که نه چنین چیزی نیست و ریالی به این حسابی که ایشون میگه واریز نشده. یعنی اتهامات مشخص ایشون یک خوردن یا بالا کشیدن بیش از 3 میلیارد دلار از سرمایه‌های کشور یا پول مردم یا بیت المال و دوم جعل اسناد یا از سندسازی. نظام مقدس حالا افراد زیادی رو با همین اتهامات به جوخه اعدام سپرده. اما در مورد ایشون یعنی آقای بابک زنجانی که تبدیل به اسم شنور مطبوعات شدن، حتی یه دادگاه خشک و خالی هم برگزار نشده. توضیح این که ایشون رو بیش از 1.5 سال مثلا دستگیر کردن. به این میدونید چی میگن؟ میگن فساد مقدس که همش تقصیر دخالت‌های آمریکاست. دستگاه‌های اطلاعاتی و امنیتی ما، نیروی انتظامی و سایرین تلاش میکنن و افرادی رو دستگیر کردن. الان بازداشت هستن دوباره در همین هفته‌های اخیر، هم کسانی که با شبکه‌های ماهواره ضد انقلاب مرتبط بودن و مرتکب جرم می‌شدند و هم کسانی که در فضای مجازی مرتکب جرائمی شده بودند. به بقیه‌شون هم من هشدار میدم، به این معنا نیست که هر کسی دستگیر نشده حتما شناسایی نشده. بله، فکر کردین دستگاه امنیتی و اطلاعاتی نظام بیکارن که برن سراغ مفسدان اقتصادی یا اسیدپاشان اصفهان؟ نه خیر آقا جان، بعد برن سراغ کسانی که فعالیت‌های مجرمانه در شبکه‌های اجتماعی دارن و اونها رو شناسایی کنن که بعداً دستگیرشون کنن.
فعالیت مجرمانه هم در شبکه اجتماعی، یعنی هر نوع انتقادی به سوء مدیریت مسئولین در نظام مقدس و افشاگری همون فسادهای حکومتی، چون اینا تهدید امنیت نظامه. به زبان دیگه امنیت نظام خودش شده تهدیدی برای امنیت ملت. و اما حسن ختام این برنامه داستان سامان نسیمه. سامان نسیم در تیر ماه 1390 در سن 17 سالگی در یک درگیری مسلحانه با سپاه که در اون یک عضو سپاه کشته شد دستگیر میشه. همراهان سامان خودکشی میکنن و سامان به عنوان متهم اصلی شناخته میشه، هرچند که خودش هر گونه تیراندازی رو انکار میکنه و تحقیقات هم همین رو نشون میده. اما او محکوم میشه. اثبات عضویت در گروه پژاک برابر با حکم اعدامه. بسیاری از ما هم شناخت درستی از این گروه نداریم، چون حکومت اجازهش رو به ما نمیده. برای آشنایی بیشتر با این گروه، توجه شما رو به بخشی از مصاحبه‌ای که با یکی از فرماندهان این گروه در شهریور ماه 1390 انجام شده جلب میکنم. توضیح این که مصاحبه کننده دوست و همکار قدیمی علی جوانمردی بود و من تصویربرداری میکردم. این مصاحبه در کوهستان‌های قندیل و در جریان یک مأموریت کاری از طرف صدای آمریکا انجام شد که هیچگاه از صدای آمریکا پخش نشد. برگردیم به پژاک. پژاک چه خواستی داره؟ ممکنه کوتاه بگید. بارها میگم گفتید در رسانه‌های دیگه، ولی ممکنه در مورد خواست پژاک کوتاه صحبت کنید. ببینید، پژاک از سال 2004 به بعد خواستهاش رو بارها در مطبوعات اعلام کرده. ما طرفدار حقوق مشروع خلق کردیم در شرق کردستان و پایه‌ریزی سیستمی دموکراتیک در کل ایران. برای این مبارزه کردیم. سال هاست که حقوق مشروع مردم کرد از جانب دولت ایران پایمال میشه. هویت این مردم از بین برده شده. آسیمیلاسیون بسیار جدی بر این خلق صورت گرفته. برای از بین بردن اینها و تشکیل عدالت اجتماعی برای آزادی این مردم که کلاً مردم ایران رو در بر میگیره، یعنی بدون آزادی مردم ایران به شکل جمعی نمیشه بحث از آزادی خلق کرد رو به تنهایی نمود. ما این مبارزات رو از شرق کردستان آغاز نمودیم و بر این باوریم که همه ایران رو بایستی با دموکراسی، با سیستمی دموکراتیک مدیریت نمود. طرفدار سیستمی غیر متمرکز و دموکراتیک هستیم در ایران و در بین خلق کرد هم میخوایم سازماندهی منسجم جهت اراده‌مندی خلق کرد تشکیل بدیم. این فعالیت رو ما از همون آغاز شروع کردیم و تا به حال هم دستاوردهای بزرگی رو با خودش به همراه آورده. به سطحی از نیرومندی در شرق کردستان دست یافتیم و میتونیم بگیم که در مقابل سیستم کنونی تونستیم اراده خلق کرد رو ازش محافظت و پاسداری بکنیم و خواسته هامون رو مطرح بکنیم. الان در حال مبارزه ایم و امیدواریم که در آینده بتونیم به این خواستها دست بیابیم. در پایان باید گفت اعدام سامان نسیم و دیگر جوانان آزادیخواه این مرز و بوم یک تراژدی برای ایران و ایرانیانه. میخوام بگم حتی اگر سامان نسیم جدایی طلب بود، حقش اعدام نبود. حقش بی‌تفاوتی برخی از گروه‌های سیاسی نبود. اگر از جدایی طلبی ناراحتیم، در عمل ثابت کنیم. در برابر حکم‌های ناعادلانه‌ای که بر علیه کردها، عرب‌ها، بلوچ‌ها و آذری‌ها صادر میشه ساکت نباشیم. در برابر اعدام‌های سیاسی هموطنانمون از هر قوم و مسلکی که هستند بی‌تفاوت نباشیم. بیایید ثابت کنیم که ما همه یک ملتیم.